رخو اصلا نگاه نکن. شما الان با کسی که اولین بار میبریش دیت میاریش قهوه اسپرسوی کنار خیابون؟ نو مانی. من اومدم با استیک نخود فوق‌العاده است. کلی اصرار کردم گفتم چقدر شد اونجا کافی خوردی ولی نمیگی که. عزیزم اصلا تو اگه بهم بگی من میام. چرا من اومدم سراغ آیسن، قراره بهش زنگ بزنیم بهش بگیم که ما پایین منتظرشیم بیاد که بریم سراغ اولین دیت. در حال حاضر تماس با مشترک در حال حاضر هم میزنم. خب اشکالی نداره، یه بار دیگه زنگ میزنیم. سلام علیکم، من پایین منتظرتم، بیا. خداحافظ. بریم که منتظرشیم آیسن بیاد. خب بچه ها انتظارها به پایان رسید. سلام. خیلی ذوق داری از اینکه با من قرار بری دیت، نه؟ بله. باعث افتخاره راستش. خواهش میکنم. الان ما ببرم جای خوب. دلم کافی میخواد. کافی. قهوه، آیس لاته. یه جا میشناسم فوق‌العاده. بریم دیگه. آره. بزن بریم. قراره توی این ویدیو از گرونترین تا ارزونترین دیتو با هم دیگه بریم ببینیم مثلا اینا فرقشون چیه. خب تو کجا میخوای ما رو ببری؟ اسکول ببند دیگه. قد کافیه بهم بد بگذره. آقا نمیگذره، بیا بریم. بزن بریم. خب مثلا یه جا ببرم یه قهوه بهت بدم خدا نخورده باشی تو عمرت. آماده ای؟ بفرمایید. اینجا؟ اصلا ببین، اصلا نبین. اینجا کجا؟ ببین رخو اصلا نگاه نکن. من با کسی که اولین بار میبریش دیت میاریش قهوه اسپرسوی کنار خیابون؟ نو مانی نو. خب بچه ها بریم یک اسپرسو خیلی تاپ برای آیسن بگیریم چون حساسه بچه دیگه، میدونین دیگه. آقا سلام. اصلا نباشه. خوبه. اسپرسو چنده؟ تک. دنبال کیک. یه تی تاپ بخریم براش. آره یه تی تاپ 25 تومن. خب بچه ها ما گرفتیم اسپرسو رو. خدای کیف نمیکنه من انقدر دست و دل بازم، لذت نمیبره. خب آمدم عزیزم، خدمت شما. من اینجا کافه نمیبینم. این کافه است دیگه. قرار نبود بریم کافه. این کافه است دیگه. اینا چرا واسه خودت چیزی نگرفتی؟ عزیزم دیگه تمام بودجه‌ام رو برای تو خرج کردم. بفرمایید. لیاقت من اینا نیست واقعا، اصلا باورم نمیشه. قهوه کدوم دارالقضا آبادیه؟ عزیزم این قهوه برند کنار خیابونی و به افراد خیلی کمی تعلق میگیره. بچه واقعا پسر به دست و دلبازی من دیده بودی. ببین براش چی گرفتم. میشه قیمتشو ببینم؟ 25 ریال. انگیزت برای توی رابطه رفتن چی بوده؟ میشه اینو بگی؟ انگیزم الان قرار بود بریم کافه بشینیم با هم یه چیز خوشمزه بخوریم، نه که منو اینجوری بیاری اینجا. عزیزم اصلا کیفیت مهم نیست، کمیت مهمه. بعد بگی که کافه چیه، خرجش زیاده، اینا رو بگی. من نمیفهمم واقعا. قرار بود بریم کافه بشینیم با هم دیگه یه جای قشنگ. کافه چیه خرجش زیاده؟ الان ببین اینو گرفتیم اینقدر خوشمزه، این بیسکویت به این خوبی. دیگه ببین کنار خیابون چقدر ما صمیمیتمون بیشتره، کافه دوری میاره. کلا اینا جمعش چقدر شد؟ جمعش 42500 تومن. نه اصلا اشتباهم تو شد. مرسی. ناراحت شدی نه؟ خیلی. الان میبرمت یه جای عالی. خواهش میکنم تو منو جایی نبر دیگه، خواهش میکنم. تو بسپار به من، اعتماد کنه کمی دیگه. کجا میخوای بریم؟ نه دیگه سورپرایز. عزیزم میدونم واقعا الان خیلی ناراحت شدی، واقعا حسابت خورد شد. الان آوردمت خرید، از دلت در میارم دیگه تا سقف 1 میلیون ریال. البته بریم. قابلمه میخوام که
من واقعا چیزی نمیخوام. اصلا کی بهت گفته برای من یه هدیه بگیری؟ نه اصلا من باید بگیرم. این اولین دیت ماست. کجا میری؟ معلومه اولین دیتت واقعا پرشور هیجان بود. به چه جای لوکسی، لذت میبرم اصلا. بکن به به اصلا. ماه ظرفشویی چی؟ پفک بگیرم برات؟ پفک خودم پول دارم. آقا پیدا کردم عجب چیزی. ببین چهارشنبه سوری نزدیک تفنگ ترقی خیلی به دردت میخوره. بگیرم برات؟ چیز چی؟ شمشیر. اصلا یه کار دیگه میکنی. از اینجا یه چیزی که دوست داری رو میتونی انتخاب کنی. از همینجا. خیلی لطف کردی. خواهش میکنم. ولی من چیزی احتیاج ندارم. حالا به چه جایی. ببین دمپایی دیگه خیلی به کارت میاد. ببین عالیه، نگاه کن. دمپایی بگیرم برات؟ کاری ندارم. من فقط از این امروز به بعد دیگه با تو کاری کلا ندارم. اصلا قدر منو نمیدونی یا؟ هر چی میخوای بگیر، اصلا برای من مهمه. اصلا قدر من نمیدونی یا؟ من همین. این چه خوشگله. تو کار نیست 4 بار ازش استفاده کرده. چه رنگش شده؟ 1380. امیدوارم از کادوت مثلا چیز بزنم. امیدوارم از اینکه جیب منو خالی کردی واقعا لذت برده باشی. من علاقه به داشتن همچین دمپایی نداشتم. خس خدات هم باشه 100,000 تومان پول رایج کشوره. تازه اونم پول نداشتم. قهوه‌ت که خوردی. ولی دیدی فوق العاده هم می‌کردی. مونده نهار. جهنمو زار. ببینیم یه نهار هم بخوریم پس فردا نگی پسر قسیس بود. میگم میشه نهار بریم استیک بخوریم؟ بله، چرا که نه. خواستم تشکر کنم بابت این روز رویایی که تا الان برام ساختی. عزیزم تموم نشده. می‌خوایم بریم خرید. وای تو رو خدا خجالت میکشم. ببین کجا آوردمت. ولی من دارم استیک میخواست. اینم الان همه چیش با طعم استیکه. من اومدم با استیک نخود. فوق العاده است. فقط خیلی گشنمه. اصلا ببین صمیمیت موج میزنه. سری نه؟ اصلا استیک نخودیه واسه خودشا. ناقابل 70,000 تومان. یعنی هیچ خرجی برای تو نداشتم امروز من. نه دون چون میگی 200,000 تومان تا الان خرج کردم. 200,000 تومان 2 میلیون ریال. مگه این ساندویچ برای من نبود؟ مگه رژیم فست نداشتی شما؟ یه ساندویچ گرفتی 70,000 تومان، نصفم میکنی نصفشو خودت میخوری. گدا سیر شده بودی. خب نوشیدنی هم میخواستی؟ دارم خفه میشم. ساندویچ گیر کرده تو گلو. دهنت جمع کن یوگورت بده. خدا خوبه. الان که فکر میکنم برام یه کار خیلی مهم پیش اومده بعد برم. واقعا شرمنده‌ام. کجا؟ راستشو بخوای یه جا قرار داشتم بعد میرفتم شام چی؟ نه مرسی من خیلی واقعا دیرم شده. به مامانم گفتم خونه نیمرو بزنه. نه مرسی خدافظ. کار نداری؟ میگم که با وقت من اینجوری نیستم. میدونم ولی من واقعا کار دارم. مرسی. پس مراقب خوبیات باشه خدافظ. میگم که میخوای دنگت هم بزنی؟ دنگمو 100 تومن رو بس بده دیگه. خاک تو سرت بابا. سلام ببخشید اگه دیر کردم. معذرت میخوام. خوب هستی؟ قربون شما. بفرمایید. چقدر دیر کردین؟ من ببخشید من یه جای کار داشتم. خیلی هم اذیت شدم اونجا. بله. بعد دیگه تا بیام یه ذره دیر شد. البته در انتظار شما بودن هم واقعا نعمته. شما چه کافه قشنگی. خواهش می‌کنم. لیاقت شما بیشتر از اینا. میخوری بیب؟ من خیلی دلم هوس آیس لاتو و چیز کیک نوتلا کرده. اوکی من این کوچولو گرونه. اصلا این حرفا نزن. من ناراحت میشم عزیزم. هر چی که دلت میخواد گرونترین. مثلا این دلار باید باشه، تومان اصلا. آره. بعد عذرخواهی میکنم من چای میخورم چون کمی معدم به کافی حساسه. بیبی نجات میخورم. نوش جان بیبی. امیدوارم راضی باشی. خیلی ممنونم ازت. نگاه کنین چقدر لاکچریه همه چی. واقعا خیلی روز بعدیو داشتم کردم.
تأکید کردم که حتما این چیزکیک باید نوتلا باشه. خیلی ممنونم، مرسی. خیلی برام بود نوتلا. فقط الان قیمت اینو چقدر شده؟ اصلا بهش فکر نکن، اصلا بهش اهمیت نده. خواهش میکنم ولی شما بگید. اصلا نمیتونم بهت بگم، اصلا. خیلی خوب، ممنونم. خوشحال میشم یه ذره بیشتر با هم آشنا بشیم. ببخشید یه لحظه. الو. بله. اون برجو؟ نه اصلا برام مهم نیست. نه. پن هستش فقط برام اوکی. باشه من توی قرار مهمم خواهش میکنم برای چیزایی مثل 10 میلیارد 20 میلیارد 100 میلیارد اصلا با من تماس نگیر. خواهش میکنم خدا نگهدار. بیب برای نهار خیلی فکر کردم که واقعا تو رو کجا ببرم که لیاقت حضور تو رو داشته باشه. عزیزم من اصلا سیرم، اینقدر زحمت اصلا این حرف نزن، مگه میشه؟ اصلا به هیچ عنوان. کلی اصرار کردم، گفتم چقدر شد اونجا کافی خوردی ولی نمیگی که. عزیزم اصلا تو اگه بهم بگی من میام. 5 میلیون ریال. ممنونم ازت. فدات شم. اصلا مبلغی نیست. اصولا من چون کارم با دلاره یه کمی تومان برام حساب کتابش خیلی خیلی سخته. اصلا اونا رو ولش کن، اونا رو بیخیال. آوردم یک رستوران که همیشه خودم تنهایی می اومدم و همیشه فکر میکردم کی میشه اونجا با کفتر مرده، یعنی با عقابی همچون خودم برم اونجا و خاطر سازی. فقط یه سوالی ذهنمو درگیر کرده، شما چرا با 206 اومدی؟ عزیزم من بنزم متاسفانه دیروز تصادف کوچیک داشتم و چون اصلا عادت ندارم به هیچ عنوان با ماشین که تصادف میکنم بیام و یک قراری رو برم، به نظرم بچگونه دیگه ماشین راننده‌مون رو گرفتم، گفتم که امروز بیام عذرخواهی میکنم. سریع بعد قول میدم که با بنز جی کلاسم بیام. رسیدیم. همین کافه است. خیلی دوست داشتی با من بیا؟ خیلی عزیزم. شبا خواب میدیدم. ببخشید دیگه تو سرما آوردمت اینجا. نه عزیزم خواهش میکنم، چه جای خوشگلی، خیلی خوش میگذره. اصلا همه اینا بهانه است فقط برای اینکه به تو خوش بگذره. قربونت برم. اتفاقا گفتم که اینجا آتیشم روشن کنن که کمی سرما رو بگیره. البته گرمای درون تو یه چیز دیگه است. گرمای عشق بیشتر میشه واقعا. عزیزم شما چرا داری زحمت میکشی؟ عزیزم من همه این کار رو فقط به خاطر تو میکنم. باور کن خونه حتی این گوشی اینجا به اینجا نمیزنم. فکر کنم باید بگم که منار رو بله مرسی. واقعا شرمنده شدم یک سری، اصلا نتونستم اونجوری که باید ازت پذیرایی کنم. رفتم پایین، متاسفانه استیکشون تموم شده بود. اصلا ناراحت شدم، گفتم بیرونترین پیتزاتون رو بدیم. واقعا 600 تومان اصلا خیلی مسخره است. من اصلا روم نمیشه تو چشمات نگاه. نه عزیزم این چه حرفیه؟ از صبح تا حالا رفتیم کلی خوش گذروندیم، واقعا ممنونم ازت. چی هم بهت گفتم پیش غذا بگو چی می‌خوای؟ نه عزیزم خواهش میکنم، تو رو خدا قصد سخت نگیر. سری بعد میبرم اسپیناس اونجا، یه سری استیک و خیلی خفن هست با هم دیگه بخورم. ممنونم ازت عزیزم. البته سورپرایز خیلی خوبم دارم، میخوام یکی از گرون‌ترین و خفن‌ترین و لوکس‌ترین فروشگاه‌ها برای یه هدیه بسیار نامآلود بگیرم. وای خیلی شما جنتلمنی، اصلا باورم نمیشه. تو رو خدا انقدر زحمت نکش. اصلا عزیزم این حالا که اصرار میکنی باشه. عزیزم بفرمایید، من دوست داشتم که اینو با دستای خودم برای شما بابا دستتون درد نکنه. شما چرا زحمت کشیدین؟ این پیتزا گوشتش از گوشت فیله و پیازی که میبینی پیاز کوکی هست، نونش رو از آرد ایتالیا آوردن و سس هایی که اینجا شما میبینید این سس ها همه برند آمریکایی داره، یعنی اصلا فکر نکنید فقط ما توی رستوران ایرانی داریم سروش میکنیم، ولی واقعا همه چیزش فوق العاده است. خدمت شما بفرمایید. دستتون درد نکنه. واقعا فکر نمی‌کردم گوشت فیل خوردنی باشه. خیلی لطف کردین، مرسی. عزیزم از اونجایی که میدونم عاشق تراول ماگ، عاشق باکسای ولنتاینی آوردمت یکی از بهترین اکسسوری‌های شهر. عزیزم چرا زحمت کشیدی؟ چقدرم خوشگله اینجا. بریم اونجا هر چی دلت میخواد بخر. بریم. چقدر میتونم خرید کنم؟ اصلا سقف ندارید. اصلا شما اصلا به اینجور مسائل فکر نکنید. زشته. نه اصلا خواهش میکنم بفرمایید. خب این اگه اینطوریه 2 تا تراول مارک میخواستم و 2 تا مارک میخواستم. دوست دارین از یه مدل یه رنگ دوست دارید؟ نه 2 رنگ. 2 رنگ
صبر اومد فکر کنم باید یه ذره صبر کنیم. نه اوکی. اینم گرفتم. چند تا از این باکس های ولنتاینی هم دلم میخواد. خواهش میکنم بگین اصلا استرس نداشته باشید. یه 2 تا مدل ایفل هم میگیرم. این قاشق چنگال زیبا هدیه من باز به شما. ممنونم، متشکرم. بله فکر کنم دارن جمعش هم میزنن. استرس نگیر برای عزیزم من اصلا اینا برای من مبلغی نیست اصلا. اینجا یکی از مورد علاقه ترین اصلا مغازه های یک من میشناسم. بفرمایید. 9 میلیون شده. 9 میلیون عزیزم من فکر کنم الان خواهد چقدر بشه اگه میشه این خدمت شما لطفاً شما دست و دل خواهش میکنم لطفاً 10 میلیون بکشید 1 میلیون برای خودتون هدیه ما قراره. مرسی دستتون درد نکنه. مبارکتون باشه. مرسی عزیزم، متشکرم ازتون. عزیزم کاش دنیا رو بشه به پای تو بریزم، اینا که مایه. مرسی عزیزم. خب بچه‌ها امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. شما بگین گرونه بهتر بود یا ارزونه؟ خدای کدوم خاکی ترن؟ آره واقعا خیلی خوش گذشت، خیلی جا هم هیچی فلافل کثیف نمیشه. خیلی خندیدیم و واقعا این نقش بازی کردن خیلی سخت بود. امیدوارم از این ویدیو لذت ببرید. دوستتون داریم. تا ویدیوی دیگه خدافظ.